حتما در مورد اهمیت نورپردازی برای فیلمبرداری و عکاسی شنیدین. امروز میخوایم ببینیم که چطور میتونیم این تصویر رو تبدیل بکنیم به این. چی شد؟ چی کار کردیم؟ چقدر هزینه بود؟ چقدر زمان بود؟ امروز میخوایم اینو با هم یاد بگیریم. سلام رفقا، چطورین؟ من حسام بختیارزاده‌ام. یه نکته خیلی مهمی که توی عکاسی و فیلمبرداری هست اینه که ما بدونیم لازم نیست همیشه تجهیزات خیلی گرون قیمت و خیلی عجیب و غریب داشته باشیم. خیلی وقتا با ساده ترین ابزار، ساده ترین لوازمی که دم دستمون هست، با یه دوربین و لنز معمولی میشه کیفیت فیلم و عکسایی که تولید می‌کنیم و خیلی ارتقا بدیم. امروز می‌خوام در مورد نورپردازی 3 نقطه‌ای صحبت بکنم. 3 point lighting. دم دست‌ترین و راحت‌ترین نورپردازی که کیفیتش خیلی خوبه و خیلی هم دردسر نداره انجام دادنش، نورپردازی 3 نقطه‌ایه. 3 point lighting. نورپردازی 3 نقطه‌ای اینجوریه. شما 3 تا منبع نوری دارین. یک منبع نور کیلایتتون هستش. کیلایت یعنی نور کلیدی، نور اصلیتون. اینم سوژه هست مثلا. اینم دماغش. نور اصلی رو میتابونه. این کیلایت و منبع نور اصلی هر چقدر بزرگتر و یک دست‌تر باشه، شما تصویر و عکس خیلی بهتری خواهید داشت. هیچ منبع نوری دم دست‌تر و راحت‌تر و ارزان‌تر از نور خورشید نیست. یعنی شما اگر جایی باشین کنار پنجره باشین، اگر این صورت شما به این سمت باشه، منبع نوری میتونه از این زاویه، از زاویه حدود 45 درجه به صورت شما بتابه. نور یک دست خیلی تر و تمیز، این میشه کیلایت شما. یک نور دومی میخواین، بهش میگن فیل لایت. فیل لایت یک منبع نوری هستش که از این زاویه با شدت کمتری میتابه. ببینید اینجا نور اصلی من که داره به سمت من میتابه، یک پروژکتور بزرگه، میشه که یک پنجره باشه، هیچ فرقی نداره. وقتی که هیچ نور اضافی توی محیط نباشه، یک نور اصلی به سمت فرضاً چپ صورت من بتابه، سمت راست صورت من یه خورده سایه توش ایجاد میشه. فیل لایت کارش اینه که با یک شدت نور کمتری این سایه ها رو یه خورده تلطیف کنه، نه اینکه ببره. ما اتفاقا میخوایم که سایه روی صورت تشکیل بشه. صورتی که نور مستقیم بهش تابیده و همه جاش یک دست روشنه اصلا جذابیتی برای عکس و فیلم نداره. پس ما میخوایم، یادتون باشه، ما حتما سایه رو لازم داریم روی صورت، اما نباید خیلی شدید باشه. پس این میشه فیل لایت. یه منبع نور، این شد پس چی؟ شماره 1، این شد شماره 2. یه منبع نور دیگه میخوایم که بهش میگیم بک لایت یا ریم لایت. ریم یعنی حلقه. این نور کارش چیه؟ از این زاویه هم میتابه. کارش اینه که یک نوار نوری روی پشت من و روی پشت سر من و این قسمت صورت من تشکیل بده، باعث میشه که تصویر من از بک‌گراند و پس زمینه جدا بشه. به این نورپردازی میگن نورپردازی 3 نقطه‌ای. حالا ما میخوایم امروز یاد بگیریم چطور میتونیم با کمترین هزینه یا حتی بدون هزینه یک نورپردازی 3 نقطه‌ای داشته باشیم و اون تفاوتی که توی اول ویدیو دیدیم رو ایجاد بکنیم. بریم ببینیم حالا چی میخوایم. اولین چیزی که لازم داریم یه ورق آلومینیومه. یک ورق آلومینیوم و یه دونه چسب نواری. بعدش یه چیزی مثل سه‌پایه لازم داریم. حالا این سه‌پایه میتونه یه نردبان باشه، یه پایه آباژور باشه، هر چیزی که کار این سه‌پایه رو بکنه. بعد ما به یک منبع نور کوچیک نیاز داریم، منبع نوری که خیلی بزرگ نباشه. میتونید از چراغ قوه استفاده بکنید، میتونید از چراغ قوه موبایل استفاده بکنید که بشه روی ارتفاع نصبش کرد. اینجا ما از یک پروژکتور کوچیک که دم دستمون بود روی یک سه‌پایه دیگه استفاده کردیم. و از همه مهمتر شما به منبع نور اصلیتون یا همون کیلایت احتیاج دارین که ما اینجا از پنجره استفاده کردیم. این هم نور اصلیمون، دیگه چیزی لازم نداریم. اولین کاری که باید بکنیم اینه که تمام نورهای زائدی که توی محیط هست رو خاموش بکنیم و قطع بکنیم. کار بعدی که میکنیم اینه که ایزوی دوربین رو کم میکنیم. ایزوی دوربین باید تا جایی که میشه کم بشه. ایزوی بیشتر از 400 توصیه نمیشه، بسته به دوربینتونه، بسته به شرایط. ولی اینجا ما ایزو رو روی 200 ایزو رو اینجا گذاشتیم. همونطور که میبینید وقتی که ایزو رو کم میکنین، حساسیت و سنسیتیویتی سنسور دوربینتون کم میشه، چون نورهای محیط رو هم خاموش کردیم، تصویر تاریک میشه. مرحله بعد اینه که
اف دوربین و دیافراگم رو باز بکنیم. یادمون هست تو اپیزودهای قبلی در موردش صحبت کردم. دیافراگم دوربین رو تا جایی که بشه باز میکنیم. الان دیافراگم دوربین رو ما تا 1.8 باز کردیم. میبینید که هر چقدر دیافراگم بازتر میشه نور تصویر بیشتر میشه. ایزو تغییری نکرده، منبع نورمون هم تغییری نکرده، فقط دیافراگم دوربین بسته بود بازتر شده، پس نور بیشتری ازش رد میشه، به سنسور میخوره، تصویر روشن‌تر میشه. یادمون باشه اولین کاری که میکنیم اینه که از بک‌گراند فاصله بگیریم. یعنی چی؟ یعنی توی تصویرمون عمق ایجاد بکنیم. داشتن عمق توی تصویر باعث میشه که ویدیوی شما، عکس شما متفاوت بشه با کارهای آماتوری. پس یادتون باشه از بک‌گراندتون که اینجا میشه اون دیوار فاصله بگیرید تا جایی که میتونید. اگر لازم دوربین و خودتون بچسبید به گوشه اونور لوکیشن هیچ اشکالی نداره. فاصله بگیرید از بک‌گراندتون. این کار باعث میشه که تصویرتون عمق پیدا بکنه. خب ما جمع‌بندی می‌کنیم تا الان چی شد. این اگر اتاق ما بود، سوژه اینجا بود، ما اولین کاری که کردیم حذف نور محیط بود. مرحله بعدی این بودش که سوژه شما، اون شخصی که میخواین عکس فیلمش رو بگیریم، باید بیاد جلو از بک‌گراند فاصله بگیره. پس این فاصله گرفت تا جایی که میشه اومد جلو. فاصلهش از بک‌گراند زیاد کرد و جلوی فیل لایت ما قرار گرفت. یعنی ما کاری کردیم که هم فاصله از بک‌گراند داشته باشه و هم جلوی فیل لایت ما قرار بگیره. من اومدم جلوی یک منبع نور قرار گرفتم. اینجا پنجره است، منبع نور طبیعی. حالا کاری که باید بکنیم دوربین رو با توجه به شرایط جدید نوری تنظیم بکنیم. یعنی چی؟ یعنی شاتر اسپیدمون رو بکنیم 2 برابر سرعت فریم ریتمون که خب اول انجام دادیم. یعنی ما 24 فریم داریم میگیریم، پس الان شاتر اسپید ما 50. افمون و اپرچرمون و دیافراگممون رو تا جایی که میشه باز میکنیم. ولی از همه اینا مهمتر وایت بالانس. وایت بالانس رو باید جوری تنظیم بکنیم که نور توی تصویرمون طبیعی نشون داده بشه. محیطی که جلوی لنز دوربین مشخصه رو باید مرتب بکنیم. هیچ کس دوست نداره عکس و فیلم بگیره که خیلی محیط نامرتب باشه. پس اگر توی پس زمینمون چیزی هست که باید مرتب بشه، الان بهترین وقتشه که مرتبش بکنیم و چیزای زائد رو برداریم. ما باید سعی کنیم که بهترین زاویه دوربین رو پیدا بکنیم. قاب رو تصور بکنید، یه نگاهی به قاب بندازید، ببینید که با یه تغییر کوچیک زاویه جهت و یا ارتفاع دوربین یا خود سوژه‌تون با یه خورده چپ و راست شدن، احتمال زیاد خیلی تصویر و قاب قشنگتری خواهید داشت. مثلا اینجا دوربین یه خورده زوم کرده، اومده جلو، قاب من یه خورده بیشتر بسته و من خودم یه ذره جابجا شدم که بین اون آباژور پشت و اون تابلویی که روی دیوار هست قرار بگیرم. با این کار یه تعادلی توی تصویر ایجاد شده. اینجا تفاوت بین دیافراگم باز و دیافراگم بسته رو حتما ببینید. توی تصویر سمت راست دیافراگم بسته است، نور کمی به سنسور وارد میشه و مجبور شدیم که ایزو رو ببریم بالا. ببینید که تصویر تاریک، ایزو رو بردیم بالا، تصویر یه خود نویزی شده، نویز تصویر بالاست و اون تابلویی که روی دیوار هست، اون تابلوی تنتنه که روی دیوار هست تقریبا واضحه. یه اپیزود مفصل من در مورد این باز و بسته بودن دیافراگم و عمق میدان پست کردم، لینکش میذارم بالا ببینید، احتمالاً خیلی به درتون میخوره. تنظیم کردن نور نکته خیلی مهم. اگر امکانشو دارید بک‌گراند تصویرتون رو که اینجا میشه اون دیوار پشت تا جایی که میتونید تاریک بکنید. اگر پرده جلوشه سعی کنید اون پرده رو بکشین که یه خورده بک‌گراند تاریک بشه. اینجا ما نور زیادی توی بک‌گراند نداشتیم اما میبینید که بستیمش و یه خورده تاریک تر شد. مرحله بعدی تنظیم خود کیلایت هستش. اینجا جایی که من هستم خیلی نزدیک این پنجره و نور زیادی به صورت من تابیده شده. باید دقت بکنید نور شدتش مناسب باشه، چون ما قراره که جلوی پنجره باشیم پرده رو یه خورده میکشید، اگر نمیشه یک پارچه نازکی جلوی پنجره، پارچه سفیدی آویزون میکنید که شدت نور رو کم بکنید. با این کار شما اون تندی نور رو میگیرید، نور یک نواختر و یک دست‌تر میشه و باور نمیکنید که چقدر تاثیر میذاره توی عکس و فیلمی که داریم میگیرید. پس نور اصلی رو هم تنظیم میکنیم که نه خیلی کم نه خیلی زیاد باشه. اینجا ببینید همون سایه که گفتم سمت چپ صورت من، اینجا اون سایه تشکیل شده. پس ما سایه رو باید یه خورده کمش بکنیم. اینجا از چی استفاده میکنیم؟ از همون فیل لایتی که اول اپیزود در موردش صحبت کردم. از یه تیکه ورق آلومینیوم، یه چسب نواری و یه سپایه استفاده میکنیم. سپایه هم گفتم هر چیزی میتونه باشه که بشه کار سپایه رو واسمون انجام بده. ورق آلومینیوم رو با 2 تیکه چسب به یه سپایه میچسبونیم، شبیه یک آینه میشه. اینجا ما یه رفلکتور برای خودمون درست کردیم. توی سمت تاریک صورت
میذاریمش و اون نوری که از کیلایت داره به صورت تابیده میشه رو بخشش رو منعکس میکنیم دوباره روی صورت سوژه. اینجا افزایش نور سمت تاریک صورت رو میتونید ببینید که با یه ذره بازی کردن با این آلومینیوم سمت تاریک صورت من یه مقدار روشن‌تر شده و از اون حالت خیلی تاریک در اومد. الان میریم سراغ بکلایت. بکلایت ما اینجا پروژکتورمون هستش، روشنش میکنیم و تنظیم میکنیم که از زاویه مخالف نور اصلی حدود 45 درجه پشت به پشت سر، صورت و کتف سوژه بتابه. اینجا ببینید که دوست من داره این کار رو انجام میده و میبینید که اون حلقه نوری که روی شونه من، روی پشت سر من، پشت موهای من تشکیل شده باعث میشه که تصویر من از بک‌گراند جدا بشه و به اون چیزی که میخوایم برسیم. خب یه جنبندی میکنیم که تا الان چی کار کردیم. سوژه ما اینجا قرار داره، این فاصله از بک‌گراند رو ما رعایت کردیم. نورهامون، نور اصلی یا همون کیلایتمون از این زاویه داره بهش میتابه که میتونه پنجره باشه. نور دوممون فیل لایت بود که از این زاویه میتابه رو صورتش و سایه هایی که جهت مخالف کیلایت روی صورت تشکیل شده اونها رو یه خورده تلطیف میکنه، یه خورده از شدت اون سایه ها کم میکنه. و نور سوممون هم که بکلایت بود از اینجا داره میتابه برای اینکه این قسمت رو یه خورده روشن بکنه و این نوار نوری رو تشکیل بده. به این نورپردازی میگن نورپردازی 3 نقطه‌ای 3 point lighting. 1 2 3. این کار بود که ما انجام دادیم. وارد قسمت دکوری کار بشیم. اگر آباژور دم دستتون هست فوق‌العاده کمک میکنه که عکسای قشنگتری داشته باشین. یه دونه 2 تا منبع نور کوچیک تو بک‌گراند داشته باشین تصویرتون رو خیلی قشنگتر و جذاب‌تر میکنه. اینجا ما آباژوری که توی بک‌گراندمون هست رو روشن میکنیم، اون ریسه‌ای هم که اون پشت هست رو روشن میکنیم. این باعث میشه که یک منبع نور قشنگ و جذاب توی بک‌گراند داشته باشیم و کارمون قشنگتر بشه. باعث میشه که دکور پشت صحنمون هم خودش رو نشون بده و تصویرمون خیلی قشنگتر بشه. خب دیدیم که خیلی راحت بود با یک سری وسایلی که دم دست هممون هست، با یه ورق آلومینیوم، با یک منبع نور ساده مثل چراغ قوه، چراغ مطالعه یا یک آباژور، یه سه‌پایه‌ای که خیلی میتونه حتی نردبون باشه و استفاده از منبع نور طبیعی با استفاده از دوربین و لنزی که دم دستتون هستش تصاویرتون رو چندین پله ارتقا بدین. یعنی تفاوت خیلی محسوسی ایجاد بکنین با کسانی که فیلم و عکسای آماتوری میگیرن. امیدوارم که این اپیزود به دردتون خورده باشه. نکات خوب و آسونی بود، بی هزینه بود ولی خیلی خیلی کاربردی بود. اگه توی یوتیوب دارین این اپیزود رو میبینید خواهشم اینه که همین الان پاز بکنید، اون دکمه سابسکرایب رو بزنید، اون لایک رو بزنید، اون زنگوله رو هم بزنید که از اومدن اپیزودهای جدید مطلع بشید. من چند ثانیه ساکت بشم این کارو بکنید. ممنونم. توی اینستاگرام هم آدرس اینستاگرام پایین هست، فالو بکنید و لایک بکنید. اینها خیلی کمک میکنه، خیلی انرژی به من میده که اپیزودهای جدید رو بیشتر و سریعتر تولید بکنم. خیلی زود توی اپیزودهای بعدی میبینمتون.